رودکی رخشید با شعری و دری و جلوه داد. قیمت حرف و کلام بند صد گنجینه را، پس لیوای زندگی از افتخار و بود ماست. انقلاب این بزرگان بسته آیین ماست. درود و شادباشی هایمان نثارتان باد. عزیزان دل و دیده، حاضرین عزتمند، مهمانان گرامی، خدای همه شما را به آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی خیر مقدم میگوییم. آزمون با مقصد بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویه حافظه فرهنگی، دریافت چهره‌های نو و سخنور، سخندان، ارج گذاشتن بر ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، بایگردانیدن ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی و فعالگردانی دایره زباندانی میان قشرهای مختلف جامعه از جمله خوانندگان و دانشجویان و همچنین ماجسترها، اسپیرانتها، دکتراندها و شهروندان جمهوری برگزار می‌گردد. واقعا هم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال 2019 به مناسبت سزاوار پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برگزار می شود. اشتراکچیان امروزه در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی از روی 4 نامیناسیون اشتراک می نمایند. نامیناسیون از یاد کردن و خواندن آثار ادبیات کلاسیک تاجیک، نامیناسیون از یاد کردن آثار ادیبان موثر تاجیک، نامیناسیون از یاد کردن و خواندن اشعار بچگانه و افسانه و روایت‌های خلق تاجیک، نامیناسیون از یاد کردن و خواندن آثار ادبیات جهان. از دوره مکتبخانه از صنف 3 دلباخته ادبیات معاصر تاجیکم هم در نظم هم در نثر و بسیار احترامانه میخواستم از شما بفهمم که بعد از آنی که تیمور ملیک کشته شد از همیان او چیزی پیدا کردن و در آنجا چی نوشته شده بود؟ تیمور ملیک مردی وطن دوست بود. استاد این رو بسیار با یک احترام بار دیگر بر رشته نثر در آورد، گفت عطری کفن کردم زی خاکی وطن آرزو و دریغا حسرت را به خاک میبرم. در میانبندش برای که از خاک وطن در کجایی باشد یک کف خاک وطن باشد انسان از او بینصیب نمیماند و در میامدش پاره از خاک وطن برداشت و گفت ای بنده اگر همین جسد من به دست کسی افتد مرا به همین پاره خاکم به خاک بسپار و بار دیگر تکرار شود. اثر جلال اکرامی برای چی من گناهکارم نامیده شد و قهرمان اثر جلال اکرامی از حیات زیایان جمهوری گرفته شده است. در یک مکتب عائله سریا سرزنی مهربان یکی برای خطا رفت بعد اصلاح شد با مصلحت عائله‌اش و خدا در رأس همون جامعه خدا گناهکار شد. بعدتر فهمیدیم که از تربیت اخلاقی کمتر بیر. معلم قهرمان‌های قصه ستاره‌های سر تنور سیف افردی کی هستند؟ سیف افردی من او همچون در دوره که چندان ادیب نبود خوب میشناسم. در کدام یک قهرمان‌های اساسی همین قصه کی هستند استاد؟ قهرمان‌های اصلی زن دهات سیرنبی است، دختری خردی و که بسیار یک دختره که با عقل با فراست دختری هم است. بعد قادر است. اینا در دهات سیمچون برده دهات را چراغان میکنن. همینا قهرمان‌های اساسی هستند. بعد این بچه‌ای که خیلی نک احترام نسبت به همون زن دهات داشت او را دوست داشت و در کنار هم قدم حیات میشود. قهرمان همین هست. در اشعار شاعر خاص حیدر ولیزاده. رحمت ولیزاده مردی حاضر جواب بود. با کجای عزم سفر میکرد میخواست شعر در آن مینوشت. یک نزد فرمه میرود و احترام شاعر نمیرسند و یک چیز حجم مینویسد. و از حجم استاد بسیار خوب با خبرم. روز بجای شدم زی فرمه شنیدم بر مکیان گفت خروس و عجبا کد کدوس بین که مدیر مایان کم میدهد به ما دان از حق ما میکند کیف و صفا کد کدوس تخم های ما میگیرد با جوره هاش میخورد نمیرسد به دولت
محصول ما کد زیل شغال خفگی رحم ندارد مدیر از پری ما بخت کرد تکسری ها کد دراماتورگی توجیک شما کدام دراماتورگون ادیبان دراماتورگ توجیک رو میدونید؟ دراماتورگ توجیک اگر با بطرمید جهان اگر مراجعت کنیم توجیک حاضر میبخشید در جهان بیشتر ویلیام شکسپیر است یکی در ادبیات ما بهترین دراماتورگ توجیک رو سر کرد تا برش علازین ساتیم لغزاده است بعد فیض‌الله انصاری دراماتورگ شناسه است دیگر دراماتورگان رو نوشتن فیض‌الله انصاری و ساتیم لغزاده کدام اثر دراموی ساتیم لغزاده میدونید نام برکنید؟ اثری که آفرید از حیات یک مردی بزرگ اساسگزار ادبیات کلاسیکی تاجیک استاد ابو عبدالله رودکی بود نویش قسمتی شاعر صدبه پیت به زبان روسی نوشت هم اثری صحنوی است هم فیلم بعدی که سایدار جایزه طلایی عقاب در قاهره گشت غنی عبدالله دراماتورگ هستند نظر شما نسبت به شعر در دوره استقلالیت شعر تاجیکی از نگاه شما کسی که شعر میگوید شعر را آواز میخواند مثلا حافظه میکند نگاه شما چقدر است درباره شعر تاجیکی در دوران استقلالیت؟ ما جوانان دوره استقلال هستیم جشن استقلال دارد دولت عالیشان ما جلوه دارد از تراوت ملک بی پایان ما زهره با ما رقص در این جشن عالی میکند عالم محوی تماشا گرد از محوای ما طرفداران و سازندگان امروز و فردا برای مملکت خدمت میکنیم من از روی نامیناسیای خوندن و آزاد کردن آثاری شاعران معاصر مرحمت کدام ایجادیات شاعران معاصر را شما مطالعه کردید؟ از شاعران معاصر بله نظمی نثری پرچه‌های نظمی و نثری زیادی مطالعه کردم از من اثرهای صدرالدین عینی از استاد ساتیم لغزاده پیسه های ساتیم لغزاده از میرزا ترسونزاده از لویق شیرعلی بعد از دیگر شاعران نویسندگان معاصر در این ورقه که کتاب‌های خواندگیتان هست یک ایجادیات از دختر آتش جلال اکرامی آمده است قهرمان‌های اساسی همین اثر رو نامبر می‌کرد قهرمان‌های اساسی دختر آتش جلال اکرامی این دیلارام کنیز نبیره او فیروزه اقساقل رحیم بوی و بایان آدمان ظالمی که در آن زمان امور بسر می بودند. خوش مریم عزیز اثر فرانچکوی عبدالحمید صمدов کدام قشر جامعه را اساساً انعکاس کرده است در خود بر گرفته است اثر فرانچکوی عبدالحمید صمد اثر فرانچکوی عبدالحمید صمد بله در نامگوی اثرهایی که شما مطالعه کردید از جمله نام رحمتی اشور سفر ذکر شده است اشور سفر کی است؟ چی نوشته است؟ و از شاعران ولایت ختلان که معاصر هستند در ادبیات معاصر تاجیک خیلی نام برآوردند که ها رو میدونید؟ اشور سفر اصلا زاده کلوب هستند شاعر کلوب زمین هستند و دوستی نهایت قرین سیدعلی ولیزاده می باشند آثار اشور سفر اصلا به نظم سرکار داشت و اینچنین به حج و هم بسیار شوق داشت از ادیبان خطان زمین که خود را شاگردی نهایت خاکسار خورد آنها می حسابم استاد سفر محمد ایوبی محمد غایب اشور سفر سیدعلی ولیزاده عبدالحمید صمد غفور میرزا میبخشید در خط شما پیشنهاد شده است لویق شیرعلی بله کتابش نامبر کنید در قلم مجموعه شعرهای لویق شیرعلی در برابر ایجادیات بزرگش بیشتر رو به موضوع مادر آورده بود نام مجموعه‌اش نامبر کنید که خویه است کتاب‌هایش نامبر مجموعه شعرهای زیادی نویسوندن از اون جمله مادرنامه
و امروز رئیس بانو از روی کدام نامیناسیون برای هیئت حکمان میخواهند که خود را معرفی کرده باشند؟ من از نامینات ادیبان معاصر تاجیک میخوام برآمد و از هیئت حکمان احترامانه خواهش میکنم تنها ادبیات معاصر تاجیک. مرحمت. من میخواستم فهمم که اولوغزاده اینجا چی دارن غیر از رومانیواسه با کدام کتاب ها دارن؟ کلتکداران سرخ هم نوشته شده است. درام هست، درست است. کلتکداران سرخ، رومانیواسه رومانیواسه و همچنین یک اثری بسیار خواندنی دارن، خاطرات هست، یادداشت است، دوره های جوانیشون بدون نام چاپ شده است. یک تصفیه جوانی ما مکمل و مختصرش را خود نویسنده سرگذشت صابر نامیده هم. میدانیدم نه؟ دیگر اینکه حکایه های بسیار عجیبی دارند. حکایه هاشون رو میدانید؟ مرگ حافظ نخوندید؟ بله. روایت سعودی خواندید؟ سلامت باشید. تایسه از جان شیرین میرزا ترسونزاده یک پاره قرائت کن. جان شیرین اینقدر جنگم مکن، اینقدر بهوده دل تنگم مکن. گشته گشته از سفر باز آمدم، باز در نزدت و پرواز آمدم. من مهینه شمس‌الله خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه رقم 3 ناحیه خوالین میباشم. بسیار خوب. مرحمت. از کلاسیکان بیشتر اشعاری کی را دوست می‌داری خواندن قرائت کردن؟ اشعار فردوسی را که میخواهم. مرحمت. اشعار فردوسی هیئت حکمان خواهش میکنم. مرحمت. بناهای آباد گردد خراب، زیباران و از تابش آفتاب. پیافکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بسی رنج بردم بدین سال 30. و مهینه بانو از خودت بسیار میخواهم که به اهل حکمان بگویی که شاهنامه فردوسی با کدام بیت آغاز میشود؟ شاهنامه با بله، با کدام مطلع آغاز میگردد؟ به نام خداوندی عزیز و نیکرای، بدین داوری دیگر کنی به نام خداوندی جان و خرد، از این برتری بر نگذرد. خب پیش از فردوسی هم کسانی بودن که شاهنامه نوشتن؟ دقیقی بود. دقیقی وقتی که شاهنامه را حالا و تمام یعنی نو علاقه سر میکند که از دنیا میگذرد، بعد ابوالقاسم فردوسی دوام میدهد به انجام میرساند. چند بیت مانده است از شاهنامه؟ 60,000 بیت میگن، لیکن نه از شاهنامه دقیقی از دقیقی 400 بیت. نه و همگی بیچاره 1000 بیت مانده است که فردوسی آورده. شما باید با 400 با کم نکنی. بله. خب کدام داستانش؟ برای چی داستان میگن؟ داستان رستم سهراب، داستان سیاوش و دیگرها، برای چی داستان چه معنی داره؟ برای که در همون داخل شاهنامه یک چند داستان است. یعنی درست است، سلسله داستان ها. اما خود معنای داستان چیه؟ این قصه. بله قصه است، قصه منظوم است. تشکر. مهینه از نظامی گنجوی چی میدونی؟ شعر. آن روز که 7 ساله بودی، چون گل به چمن حواله بودی. اکنون که به 14 رسیدی، چون سرو به اوج سر کشیدی. غافل منشین که وقت بازی است، وقت هنر است و سرفرازی است. دانش طلب و بزرگی آموز، تا به نگرد روزت از روز. هلال یک غزل خوان. برخیز تا نهم سر خود به پای دوست، جان را فدا کنیم که صد جان فدای دوست. در دوستی ملاحظه مرگ و زیست نیست، دشمن به از آن که نمیرد برای دوست. حاشا. از ادبیات کلاسیک کدام ادیبان را میدونی که آنها به نثر بیشتر حافظ شیرازی، سعدی شیرازی. نثر
عطار نشاپوری، حسین وایزی کاشفی، بدریدین هلالی. شما نوشتید که قابوسنامه را خواندید در اینجا؟ بله. کنی یک معلومات مختصر. قابوسنامه این وقتی که امین عنصر معالی کیکاووس در سن 63 سالگیشان یعنی فرزنددار میشوند و قابوسنامه را برای پسرشان گیلانشاه مینویسند. این سراپا اثر اخلاقی میباشد. مقصد امی تربیه فرزندشان را میگه، خود اظهار میدارد که من پیر شدم و به تربیه تو نمیرسم و همون در امی 44 باب امین قابوسنامه. ما یک سوال میتونم. یک سوال از ما. شما امیر مثنوی فیهی ما فیهی در خوندید، چی گرفتید از امیر؟ چی یاد گرفتید؟ فیهی ما فیهی اثری سراپا پند و اخلاقی می باشد که بیشتر حکایه ها رو در بر میگیرد. خمسه نظامی تاکید کردید؟ بله. غیر از نظامی باز خمسه نویسا زیاد هستند. امیر خسروی دهلوی است که در پیروی نظامی گنجوی نوشته است. باز نوایی از ادبیات ترک زبان ها نوایی از خود ما باز عبدالرحمن جامی. حالا که یک چیز دیگه بپرسیم، همین میگویند که خمسه نویسی چند شرطی قطعی دارد. یعنی باید که از پنج قسم بارد باشد. خیلی نکنیم پنجگانه است. پنجگانه. مرحمت زواره، از کدام نامیناسیون امروز میخوای باید یکمون خود رو معرفی کنی؟ از روی خواندن و زیاد نمودن ادیبان کلاسیک. ادبیات کلاسیک. مرحمت محترم حکمون. ابن یمین اینجا در نامگوی اثرهایی که شما از خود ابن یمین است، در کدام عصر است و چی نوشته است؟ ابن یمین سال 1286 تولد شده است در فریومد، 13 کیلومتر دورتر از فریومد تولد شده است. ابن یمین قطعه ها نوشته است و در آخر عمرش یک مثنوی نوشته است، پندنامه انوشیروان که از 115 بیت عبارت میباشد و میخوام که یکی از قطعه های آن را قرائت نمایم. بفرمایید. نبود مهتری به روز و به شب، باده خوشگوار نوشیدن، یا طعام لذیذ خوردن، یا لباس لطیف پوشیدن، یا بدان کس که زیر دست بود هر زمان بی سبب خروشیدن، همگان را ز خمر رهانیدن، در آیات خلق کوشیدن. مرحمت محترم هیئت حکمون، من بسیار میخواستم که از کمده و مدن بدیل چیزی بگویی. کمده و مدن بدیل در داخل مثنوی عرفانی آن نوشته شده است. مثنوی عرفانی او سال 1712 نوشته شده است که 11000 بیت را در بر میگیرد و مثنوی کمده و مدن بدیل در داخل مثنوی عرفانی بوده از 10 باب عبارت میباشد. قهرمان های اساسی مثنوی کمده و مدن بدیل این کمده و مدن نوشته که اونها هر دو از این اثر چخیل به انجام میرسد. اینها هر دو از طبقه های هنرمند هستند و در آخر وقتی که با شاه ملک مدن جنگ می نماید، در همین هنگام وقتی که کمده و مدن وقتی که جنگ به انجام میرسد، شاه میخواهد که کمده را بسنجد و به او میگوید که مدن مرده است. فسانه های خوتلان از کی است؟ فسانه های خوتلان نام همون شعرش آوردگی نیست. من بسیار میخوام که شما گپ زنید. نام شعرش آوردگی نبود. جهشی نخستنی ببر این اثری کی است؟ نام شاعرش آوردگی، نام نویسنده‌اش آوردگی نیست. درباره قهرمان خلق تاجیک سپیتامین گپ میزند که چه خیلی درباره آخرین مبارزه‌اش با سپیتامین با اسکندری با درباره آخرین مبارزه‌اش با اسکندر مقدونی سخن می‌رود. ضرب المثل گلخانه گفته کو یگان تبو. ضرب المثل گلخانه در اینجا گلخانه که خود شاعر آخر عصر 19 می باشد، در دهه بلقاس قراتگین تولد شده است و او یک حکایت رو میخواهم بگم که وقتی که مولا در هنگام طهارت کنی با اوستایی که در خانه او خویش میزد اهمیت میدهد تاقی خودش را میافتاند و هنگامی که اوستا کار خود را تمام مینماید او با اوستا میگوید که تاقی من 3 تنگه بود، کار امروزه تو با 1 تنگه از تاقی تو را من کفایه زباب از عصبی نبود البقایی احمد دانش احمد دانش چند مرتبه سفر کرده به سن پترزبورگ روسیه. احمد دانش 3 مرتبه به سن پترزبورگ روسیه سفر کرده است. او اثر نوادر البقایی از سال 1870 تا سال 1800 هجوم روسیه پادشاهی با آسیای میانه از روی اثر احمد دانش.
در دوره حکمرانی امیر مظفرخان می شود که اولین مرتبه سال 1864 هجوم می‌نماید، 65 تشکان را ضرب می‌نماید. سال 1866 محاربه بین امارات بخارا و روسیه پاچه میشه که در این محاربه در کجا میشه؟ در میدان سال 8 می سال 1860 در کدام منطقه جیزاخ میشه. تشکیل ولی اول سال 1865 اول در جیزاخ حکومت روسیه برهم می‌خورد و گنرال ایواز کرده میشد و بار دوم لحظه گرفتن امیر بخارا وقتی که جنگ میشه و لحظه گرفتن چگونه است؟ دایرتون است؟ لحظه وقتی که آنها برای محاربه با روسیه پاچه‌های تیاری میدن، امیر بخارا تماما به لشکر اهمیت نمیداد. او در فکر خود فقط چی ترزب نمودن و غصب نمودن خزینه پترزبورگ بله فقط در خیالش همین بود. میگو بعد اون لحظه چی سپارش میداد؟ پس فرماندهان خود چی سپارش میداد؟ فقط در عیش بود، فقط میخواست که نه میگفت که خزینه رو تاراج نکنید. با چی میگفت؟ و همه مبلغ ها رو برای من گرفته بیارید. اسیز جوتا گرفته بیارید. بله. اسیبان. زهورا یک چیز میپرسم از شما. در شاهنامه زهورا با دست کی مغلوب میشه؟ با دست رستم. با دست رستم کشته میشه. بله. زهورا تورانی بود یا ایرانی؟ زهورا تورانی. بله. از سیف فرغانی چه میدانی؟ از سیف فرغانی سیف فرغانی در سال تولدش آنقدر معلوم نیست، اما سالهای 60 عصر 13 میگویند سیف فرغانی سال 1306 در اقصاقال ترکیه. زهورا در آینده کی شدنی هستی؟ در آینده من میخواهم که انجینر انرژتیک انجینر مهندس انرژتیک اگر همین قدر اشعار بدیعی نظمی نثری کلاسیکی موسیقی جهانی رو میداند برایش احسن میگوییم. من اثرهای زیادی رو مطالعه کردم با مانندی هومر، داستان ایلیاد و اودیسه، میفولوژی یونان، فوجیانومه یونان، ادبیات یونان، اینچنین اسکیل، سوفوکل، لیوریپید و یوهان ولفگانگ گیوته و ویلیام شکسپیر، تاراس گریگورویچ شفچنکو، محمد اقبال لاهوری و غیره است. مرحمت از محمد اقبال لاهوری پاره قرائت کنید. بینگر که جوی آب چی مستانه می رود، مانندی کهکشان و گریبانی مرغزار، در خوابی ناز بود به گهواره سحاب، وا کرد چشم شوق به آغوش کوهسار. مرحمت حیات یکمون مرحمت. همین منس که ترجمه کرده است به زبان تاجیکی؟ منس درباره سه کس اعلام میشود. به زبان تاجیکی که ترجمه کرده است؟ همین درباره منس، پسرش سامیته و نبیرش سویته، درباره سه نفر معلومات می‌رود. رمان دون کیخوت. بله. این رمان کی است؟ از سروانتس. کی ترجمه کرده است به زبان تاجیکی؟ صد ترجمهش نه به روسیه. این چی خیلی؟ دون کیخوت میدونم قهرمان اساسی شد. نه به در تلاش شد جک لندن. امیر در حکایت را گپ زنم. من گمان میکنم که ایبی این شاگرد نیست. ایبی همون کتاب چاپ کننده ها است که مترجمه کودک در کیما بجا می نویسن نمی نویسن که این دون کیخوت در اینجا درباره وفات همین دون کیخوت میگن، میگه که 6 روز در جایگاه بستری میشود. انا شاگردانش در اینجا قهرمان اساسی بکالاور آلونچو پیانسو و نابکی جیانش. این قسمتی وصیتی دون کیخوت. بله. خب همین چی وصیت میکنه دکون؟ چی وصیت؟ در اینجا یک وصیت هست، میگه که بعد از میگه که من از دوستم بکالاور میگه در زمانی پیش یک در دستش سون دارم، پول دارم، میگه بعد از وفات من پول رو از دست وی نگیره چون که من از وی پیش قرضدار بودم. اگر چند میگه پولی من هم زیاد باشد بیمونه در دست این بیستد. بعد در اینجا بکالاور بسیار گریه میکنند، میگوید که استادی ما شما از دنیا نروید برخیزید مثل پیشتره. یک دوست دیگرش پادوان هست. و خواهش میکنم استاد ابنوی سترزاده سوال نوبتی از شما بود. مرحبا. قربان علی، بسیار خوب در نامگوی اثرهایی که شما خواندید از ادبیات دنیا نام یوهان ولفگانگ گوته هم هست. همین آدم دیوان نوشته است. میدونم. بگوش. نامش چی است؟ سال 1700 سال تولد وفات چگم نزنم. دیوان شرقی و غربی. قربان علی سوالات آخر گوش کنید. قربان علی خواهش میکنم احترامانه سوالات آخر گوش کنید. عنوان همون سوال دیوان شرقی و غربی. دیوان شرقی و غربی. دیوان شرقی و غربی. با حافظ مینویسد. لیکن
عنوان پورش دیگر است. دیوان شرقی مؤلف غربی. امیر یک شعر قرائت کنم. بفرمایید. با حافظ بسیارتر شعر هست، بعد یک شعر خیلی که حافظا با تو برابر بودن چه خیال است محال، خیش را چون تو قدر افزودن نیست جز عینی و بال. تو چونان کشتی پرام بیروی کرده آگر دلی دریا را، نشوی دست خوش طوفان غلغل اندازی همه پهنا را. شاهنامه را خوندین یعنی؟ قرائت کردم 200 مصرع میدونم. از شاهنامه؟ یک 6-8 مصرع خوش رو بخوان کنیم. با تخت نشستن شیروی است نامش. چو شیروی بنشست بر تخت شاد، و سر بر نهادان کی تاج داد. بیرفتند گردان ایرانیان، بر او خواندند آفرینی کیان. چون این گفت هر یک به بانگی بلند، که ای پرهنر خسروی ارجمند. چونان هم که یزدان تو را داد تاج، نشستی به آرام بر تختی آج. بیماند گیتی به فرزندی تو، چونین هم به خویش و به پیوندی تو. تشکر زیاد. دانته تاکید کرده تمام اثری مشهور دانته کدام است؟ مسکه الهی در باره سه چیز معلومات میرود. این اثری نظمی است. یک شعر قرائت کنم؟ نه، از چند قسم عبارت؟ 3 قسم. کدام ها؟ چی اعراف بیش دوزخ. ویلیام شکسپیر. بله. اثرهای در ویت هست. بله بله. خب اثرهای همین شاعر توسط کدام؟ میرزا ترسونزاده 154 سونت است. 78 ولی احترامونه خواهش میکنم با سوال تا با آخرش اول گوش اندازید بعداً با سوال جواب گویید. شاعران یا نویسندگان دسترسی مردم تاجیک گردید. چی انا توسط امی میرزا ترسونزاده 154 سونت یک اثرش اثر نثری ای اثر نظمی است. میخواستم قرائت کنم. من غلط کردم که باره گفته بودم خود به خود، هیچ گاه عشق من از اقتدارم زور نیست. آخران وقتم بدیل این آتشی سوزان نبود، پیکرم اکنون دمی از شعله آن دور نیست. من با خواندن 45 اثر از ادیبان فارس تاجیک و 130 غزل از بر نمودم، 145 رباعی، 200 مصرع از قصیده، 450 مصرع از داستان‌های شاهنامه ابوالقاسم فردوسی. امیر جان عادتا گفتید که اینجا تعداد زیاد غزل ها رو میدونی. غزل های کدام شاعران کلاسیک رو بیشتر از یاد کرده ای؟ با من بسیارتر غزل های حافظ شیرازی و بدیل دهلوی پسندند، چون که در هر یک مصرع از همین شعرهای ادیبان فارس تاجیک مثال در حافظ دردانه های معنی پنهانند که آنها انسان را به راه راست دعوت میکنند، به راه راست هدایت میکنند و من پسندیده ترین غزل های من که من دوست میدارم از حافظ شیرازی و بدیل دهلوی میباشند. از لبی خاموش زبان وامانده کام است و بس، بال از پرواز چون ماند آشیان دام است و بس. مرکزی تسخیر دل جز دیدن نتوانی یافتن، گوشی مینا حلقه گردارد آن جام است و بس. از نشاطی کعبه مقصود آگه نیستم، این قدر دانم که دنیا سازی احرام است و بس. پختگی دیگی سخن را باز می‌دارد ز جوش، تا خموشی نیست به دل مدعا خام است و بس.
در این مصرع آخر بسیار هم معنی نظررس است. مثال میگوید که پختگی یعنی دانایی دیگ سخن دهان و جوش سخن هرزگویی. اینجا در روی خط شاهنامه دقیقی نوشته، واقعا دقیقی شاهنامه نوشته است. این از کجا خوندید شما؟ ابو منصور الهیده است یا یگان چه؟ ابو منصور دقیقی اولین شخصی است که با شاهنامه رو نوشتن شروع میکند، ولی در مدتی که اون به هر جاها گشته و برای معلومات پیدا کردن میرود، در همین وقت او وفات میکند. سوال دیگر بود، از کجا پیدا کرده همین متن شاهنامه دقیقی رو خواندید؟ همین آثار دقیقی رو از کتابی اشعار هم اسران رودکی یافته کمی اش را مطالعه کردم. تشکر درست. دقیقی غیر از شاهنامه باز شعرهای لیریکی نوشته، غنایی، غزل دارد، قطعه دارد. یگان نمونه شعر دیگرش میدونید از شعر لیریکیش؟ بله خوندم و متاسفانه وقت نیافتم که آنها را از یاد کنم. در یکش میگوید که دقیقی 4 خصلت برگزیده است. بگیتی از همه خوبی و زشتی. تمامش نمیدونی؟ نه استاد متاسفانه از یاد نکردم، لیکن خوندم و بعضی جایهای هستن که معنی هایش رو حس کردم و میتونم که با طریق سخن سلامت باشه. یک سوال دیگر پرسیم. از چند کس پرسیم اینجا شما گلستان سعدی شیرازی گفتگی؟ بله. از چند کس پرسیدید؟ از چند باب عبارت از گلستان؟ همین گلستان سعدی شیرازی از 8 باب عبارت است. کنیم به ترتیب نامی باب‌های گویید چی؟ باب یکم در سیرت پادشاهان، باب دوم در اخلاق درویشان، باب سوم در فضیلت قناعت، باب چهارم در فواید خاموشی، باب پنجم در عشق و جوانی، باب ششم در ضعف و پیری، باب هفتم در در تاثیر تربیت، باب هشتم در آداب صحبت. تشکر. اکنون علاوه همین سوال، در پیروی گلستان اثرهای ایجاد شده هم میدونید شما که کدام اثرها در پیروی گلستان پیدا شد؟ بله در اثرهای 15 وقتی که در دوره شاعران مثل عبدالرحمن جامی و دیگر شاعرها همین گلستان به طریق کتابی درسی در بین خوانندگان بود، از سبب که عبدالرحمن جامی از همین گلستان به پسرش درس میگفت ولی معنیش کم مشکل بود و از همین سبب او تصمیم گرفت مقصد گذاشت که برای پسرش ضیاءالدین یوسف کتابی بهارستان رو در پیروی گلستان سعدی شیرازی ایجاد نماید. از عمر خیام ربای قرائت کن. یا رب تو مرا سیرشته ای من چی کنم، پشم و قصبم تو رشته ای من چی کنم، هر نیک و بدی که از من آید به وجود به قسمتم نوشته ای من چی کنم. امیر جان ادامته کو محرمی راز تا بگویم یک دم، که از گاهی نخست چی بوده است آدم. دامته این غزل مری خیام. بر کارگهی کوزگری رفتم و دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش، یکی از آن کوزه ناگه برآورد خروش. امیر جان برخیز مخور غم جهانی گذران. دامته بینشین و دمی به شادمانی گذرانه. من اشتراکچی آزمونی بیبلیومعرفان همنشین بی از کتاب مخواه و باز اشتراکچی آزمونی ولایتی کتاب گنجی ببها. کدام اثرهای عینی رو از همه ادیبانی که من همین دوست می‌دارم یکی از استاد عینی است. مرگ سودخور، آدینه، جلادان بخارا، تیمور ملیک، اسیان مقنع، غلامان، یادداشت‌ها. قهرمان اساسی اسیان مقنع کی بود؟ مقنع خودش. نمونه ادبیات تاجیک هم خواندگی هستی؟ نه نمونه ادبیات تاجیک نه. معلومات دارم. آچرهای تاریخی عینی کدام هایم؟ آچرهای تاریخی مقنع و تیمور ملیک، اسیان مقنع و تیمور ملیک. و یکی از ادیبان معاصر دوست داشته من این استاد مومی قناعت می باشد که
зиёда аз 600 мисра аз достонҳо ва шеърҳои назмӣ ношаст. достонаш номбар кунед. достони суруши Сталинград дорад. дар ин ҷо достони якумаш замин аст, достони дуюм дарё, баъд Матвей Путилов, Михаил Панихатов. мавҷҳои Днепр дорад. боз Тоҷикистон исми ман дорад. хома ба фикрам ки як хома дорад, як чи гаҳвораи Сино. агар иҷозат шавад аз устод Муъмин қаноат як чиза пурсем. بسیار خوب است. اینجا شما همین از حبیب الله نظرов چندین اثر خواندید؟ بله بله. 5 اثر، 6 اثر. یکی از ادیبان دوست داشته من حبیب الله نظرов. میرزا رضای خواندگی هستید؟ میرزا رضا بله. همون مونولوگی که با میرزا رضا دشمنای ساختی نو خنجر میزنن، تیغ میزنن، تیغی که بلیتی کمسماری و سراخ میکنه. همون مونولوگ خوانید کنی چی میگود همون جواب؟ مونولوگی ها همون اثر هست. معروف جانی استرافشانی راه به سوی بوستان. این چی کتاب است؟ مؤلفش کی است؟ همین در همین بوستان سعدی شیرازی را نرسانده است و راه به سوی بوستان هم خیلی نامونده است. معروف جان استرافشانی از حکایه های بوستان آورده شده همین سراسر. درست است. این که است نامش مولا معروف جان است. مولا معروف جان استرافشانی خواستند که شرح به بوستان نویسند. بله بسیار ساده. این شرح با برار نبرآمده بود. کی پیشنهاد کرد که شما این شرح را خوانید؟ خودتون خوانده؟ مستقیما؟ بله کتابخانه مؤسسه. اثر امیر خسرو دهلوی. بله. آیا امیر 4 درویش اثر امیر خسرو است؟ من سوال شما را فهمیدم. 4 درویش اثر امیر خسرو دهلوی اساسا نیست و امین در از سبب که در هندوستان چاپ می شود. امیر خسرو دهلوی یکی از معروف ترین شاعران همون زمان بود. برای آنکه خریدار زیاد پیدا کنند همین 4 درویش به نام همین امیر خسرو دهلوی میگذارند امیر را. از ادیبان معاصر بسیارتر غزل‌های میرزا ترسنوده را دوست می‌دارم، اما بجز این غزل‌های ابا عبدالله رودکی از نومیناسیای کلاسیک. آیت یکمون چرا شمالک بزید از جوره هاشمی کنی؟ با گوشهایم بدیدم، با چشمانم شنیدم، آیا درست کردم یا نه درست کردم. با دست راه گشتم، با پای خط نوشتم، آیا درست کردم یا نه درست کردم. خوردم کتاب را من، خواندم کباب را من، آیا درست کردم یا نه درست کردم. با فکر خدا درست کردی یا نادرست کردی؟ نادرست کردی ها؟ درست عزیز جان. عزیز جان پشت مشکوب با خبر مردم به قفایت نگاه کن نانوای های هزان فروشی ورزابی خری خود را کش از درونی لای. از کدام داستان است؟ حسن عرابکش دیدگی هستی؟ متاسفانه فیلمش ندیدید؟ کی نوشتگی داستانی حسن عرابکش؟ میرزا ترسنزاده. آفرین. از ترسنزاده چی میدونی پسره؟ یک چند غزل میدونم. مرحمت. بهار آمد، صدای بلبل آمد، نسیمی فورم و بوی گل آمد، لباسی سبز را صحرا ببر کرد، کلاهی سفید آلو بسر کرد. پس از باریدنی باران نیسان چیزی بایم دشت و کوهسان. آفرین از جون. مرحمت. آیت یکمون ادبیات معاصر سازی منور رو کی نوشته؟ سازی منور. 7 خانه رستم را نمبر که کدام ها نمی خانه ها 7 خانه رستم. از 7 خانه رستم من ساتی ملغزاده را خوندم و نصر گردوندگی است. رستم میخواهد به سفر. نه نمبر که خانه یکم، خانه دوم، خانه سوم کدام ها نمیدونم چی واقعه و چی حادثه است. خانه شنیدم در راه با یک جادوگر و جادوگر میخواهد که رستم را کشد. خوب این خانه اول، خانه دوم. باز
قهرمانی رخش کی از اژدها رستم را نجات داد. تشکر. آفرین عزیز جان پیکول همگی صنف 6 هستی. امیدواریم که تو با دوره یک سن و سال معینی نورسی و جوانی و کمالات رسیدن با زیاد مطالعه میکنی و میخوانی. اولا اجازت باشد اگر من یک شعر از شاعران معاصر قرائت کنم برای آنکه من از بر کردن و قرائت کردن شعر شاعران معاصر را تیار کردم. با احترامتون مرحمت. هرچی او از مال دنیا داشت داد، خیطه بلخ و بخارا داشت داد، سنت والای و دیوان داشت داد، تخت سامان داشت داد. دشمن دانشگدایش دانش سینا گرفت، دشمن به سنتش دیوان مولانا گرفت، دشمن صنعت فروشش صنعت بهزاد برد، دشمن به خانهش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرزی رستم و سهراب را، بربران تا توان را توانا کرد او. نام خود را همچو گوری رودکی از یاد برد، قاتلان خیش را مشهور دنیا کرد او. من دوستدار شعر قرائت شعر میباشم. یک روبای غایب سفرزاده بگه. غایب سفرزاده. غایب سفرزاده روبایی گویم. ما میگذریم و این جهان میماند، ما میگذریم و این جهان میماند، این عالم پیر جاویدان میماند. هر نیک و بدی که آید از دست به وجود، در دفتر زندگی همان میماند. کشوری که رودکی را زاد او، شیر عالمگیر ما را داد او. کشوری که افتاده بود از پای خست، تاجیکستان من است آن خورد نیست، خورد نیست. مرحمت هیئتی کمیسیه. مرحمت استاد. با شاعرای جنگاور ما هستند. همه های غیر از حبیب یوسفی باز کیا هستند یک نامبر کنید. بخشش چیا؟ غیر از حبیب یوسفی باز ادیبان شاعرانی جنگ نامنویس. ادیبان جنگاوری دیگر ما. ادیبان جنگاور. حبیب یوسفی در قرن وقتی آن است ای قلم بورنده تر گردی زی تیغ. ادیبای نامبر کنید شعرشون رو میدونید. ادیبای همه جنگاوره؟ نویسنده ها، شاعر ها یک دسته مکمل هستند. ادیبان جنگاور. جنگ نامنویس. استاد مومین قناعت جنگ نامنویس. جنگ نامنویس استاد. جنگ نامنویس دیگر. ادیبانی که مستقیما اشتراک کردن. از ادیبان جنگاور گفتن اینجا نام گیرید اکای امیرخان. اولا که ما قائل هستیم شما طبیب و اینقدر به شعر علاقه دارید و راوی خوب بودید. شب پیش از مرگ یک داستان است از جنگ نامنویس ها. او آدم رحمتی شدند، اشتراکچی جنگ بزرگی بطنیه هم بودند. عبدالجبار قهاری یک نفر از شاعرای بسیار خوب در خطلان زمین هستند. شاعر خلقی تاجیکستان هم هستند. حق نظر غایی میشناسید؟ بله. شعرشان اگر یگان قطعه. تاجیکستان، تاجیکستان سرزمینی رودکی و رستم داستان من، داستان باستان بابی نوی دوران من. با تو صوتی بابیان شد شهره بزمی عجم، جاویدان جاوید با تو کاری استادان من. شهناز خان ما برای خودت موفقیت میخواهیم و باوری داریم که شعرهای خوبی بچگانه هم میدونی تو. کنی با هیئتی حکمان و به اشتراکچیان نامبر کو کدام شاعران و ادیبان بچگانه رو میدونی؟ سراول میرسعید میرشکر، گلچهره سلیمان و لطافت کنجه، یوسف جان احمدزاده، عزیزی عزیز، عبدالملک بهاری، نومان رازیق. سحرگاهان که بلبل در نوا شد، گل از شادی شکفت و غنچه وا شد. شما ای بلبلانی باغ مکتب، سحرگاهان چرا خوابید هر شب؟
شما هم در مانده نوا قدم به راه مکتب عالی است مقام و جاه مکتب. مکتب سببی حیات باشد، مکتب سببی نجات باشد. آمد فصل بهاران پرلاله شد کوهساران. ما با شادی دویدیم، یک دامن لاله چیدیم. بهار آمد صدای بلبل آمد، نسیم فارم و بوی گل آمد. لباسی سبز را صحرا ببر کرد، کلاهی سفید آلو به سر کرد. شهرت بسیار دارد تیرما، نام لنگردار دارد تیرما. دستی بالا روی خندان چشمی سه، دامنی پربار دارد تیرما. آب برچه که مستی من بیا دوان دکر دکر. جو علف به دستی من بیا و خور کمر کمر. دویدیم و دویدیم به جوی نو رسیدیم. جوی نو آبش نیست، دوگانم خوابش نیست. نهالچه توبش نه. رفتیم به پیش دهقان گفتیم به جوی کلان. آب کلان کشاید صاف روان کشایده. من کلان می شوم، قهرمان می شوم، بر دیار خودم پاسبان می شوم. از آفرین. مرحمت حیات یکمون خواهش میکنم. گمان نبرید. گمان نبرید. گمان نبرید که من خورد هستم. گمان نبرید که من خورد هستم. انا میبینید جاروب در دستم. اوچم خمیر میکند، اوچم فطیر میکند، نانی بشیر میکند، اوچم خمیر میکند. بیبی جانم میآید، بیبی جانم میآید، دل و جانم میآید. از راه دور میآید، بزور میآید. خب یک افسانه گویید که افسانه درباره حیوانات باشد. قصه روباه و خر رو میگویم که از داستان مثنوی معنوی جلال‌الدین بلخی می باشد. روز فیل با شیر جنگ میکرد. فیل بسیار زخمی شده بر خانه خود در آمد و چند وقت گذشت شیر به بیرون نمی‌برآمد. حیوان‌ها بسیار زیغ شدند چون که آنها از تمانده خوراک شیر می‌خوردند و شیر از این فرصت استفاده برده روباه را به نزد خود دعوت می‌کند. میگوید بیرو برای من یگان خر یا اینکه بز پیدا کن و آن را با حیله و نیرنگ به نزد من بیار. روباه میرفت در بیابان خشک و خالی ناگاه خر را دید. گفت خر تو در اینجا چیکار میکنی؟ تشکر زیاد شهناز خان، خوب است که خیلی راوی خوب هم هستی. مرحمت حیات یکمون. خوب است که من نامیناسی ادبیات بچگانه خیلی بچه ها فعال هستند. حیات یکمون به احترام خواهش میکنم از ادبیات بچگانه و بزرگ جان میخوام بفهمم که از ادبیات بچگانه وطنی یا که از جهانی هم معلوماتت هست؟ بسیارتر وطنی و کم و بیش از جهانی هم دارم. از جهانی هستند. از مردم هندوستان. کلاه سرخک افسانه است یک کلاه سرخک این اساساً از شارل پرو مؤلف آن می باشد. اگر امکانیت باشد مرحمت. بود نبود دخترک بود که در سر کلاه سرخ داشت و در روزی از روزها مادری وی در یک سبدچه کلچه قندها میپزد و میگوید که این را گرفته به خانه بیبیت بر و کلاه سرخک باش. آفرین بزرگ جان، ما فهمیدیم که البته تو افسانه کلاه سرخک رو خوب نظم میدونی. کدام افسانه های خلقی تاجیک رو بسیارتر میدونی؟ افسانه های خلقی تاجیک بسیارتر علی بابا و 40 راهزن و علاودین و چراغ سحرناک از باقی رحیمزاده. چی نام داره دوست؟ انا چشمش علا شد. این هممون دوست میداریم. خیلی کنی مرحمت تا سوال آماده شدن. مرحمت. علی جان با آداب گوش به من ده مکن خواب. بود نبود یک پلنگه با یک روباه لنگه، در یک بیشه جا داشتند با هم مراسا داشتند، یک جا یک کار میکردند هر دو شکار میکردند. وقتی شکار همیشه روباهی پراندیشه، حیله میکرد و نیرنگ پیش میگردید از پلنگ. سید اگر شد پیدا روباه ایستاده در جا و در همین جا میستد. بزرگ مهرجانم و حیات یکمون سوال میتین. مرحمت. مرحمت حیات یکمون.
آیت یکم خواهش میکنم فعال باشید. از شاعری بچه ها جورا هاشمی چی میدونید شما؟ از جورا هاشمی شعرهای بچگانه خیلی زیاد دارن. مرحمت دلنازه. در همین روی خط ادبیات پیشنهاد نمودهتون گفتید که داننده خوبی ضرب المثل ها هستید. میتونید گفته؟ بله. مرحمت. ضرب المثل از استاد سعدی. سخن بسیار دان و اندک گوی، یکی را صد مگوی، صد را یکی گوی. دومین بهترین دفاع هجوم است. سومین چون خشت اول چون نهد معمار کج تا به آخر می رود دیوار. تزگویک میدونی بزرگ جان؟ تزگویک بله. مرحمت. خرکفتر بچه کرد، بچه خرکفتر هفته خرکفتر بچه کرد. بود چی؟ بود دیگرم میدونی؟ خوش چیستان چی؟ چیستان هم بله. مرحمت. یک پارچه زمین داشتیم، تخمی سیاه کاشتیم، با چشم خود بدیدیم، با عقل خود شناختیم. چی بود است اکن جواب؟ کتاب. آفرین. از کودکی رستم چی میگی؟ از کودکی رستم این اساساً از سلسله داستان‌های شاهنامه کتاب را من خواندم. کودکی رستم هنگامی که زال هنگامی که مادر رستم از سبب زیاد بودن درد وی آن از پای می افتد و بهوش می شود. زال را همین سیمرغ کلان کرده است و با او یک پری از خود داده است که هنگامی که با یگان دشواری دوچار شدی همین پر را در داده مرا آگاه کن. و هنگامی که مادر رستم از درد زیاد از هوش می رود، زال به بلندی برآمده آن پر را در می دهد. آفرین بزرگ مهر.